دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنون میشم با سابسکرایب کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. روی صندلی روبروی آینه نشستم و سر زدم به تصویر دختر روبروم. چشمای مشکی کشیده که ابروهای کمونی قابشون گرفته بود و دماغ باریک و قلمی و لبای قلوه‌ای. موهای مشکی مژدارم که بلندیش تا گودی کمرم میرسید رو شونه زدم و دورم ریختم. 17 سالم بیشتر نبود. ولی آرایشم باعث میشد سنم از چیزی که هست بیشتر نشون بده. رژ لب قرمزم رو پررنگ‌تر کردم و دستی به دامن چیندار کوتاه هم کشیدم. 1 ماهی میشد که تو کاباره مشغول کار شده بودم. روز اول اسماعیل آقا با هم اتمام حجت کرده بود که در ازای یه جای خواب و چند درق از حقوق مسئولیت سرگرم کردن مشتریاشو به عهده بگیرم. روزای اول تحمل نگاه‌های آزاردهنده و سنگین مشتریا که اکثرا مردای پولدار بودن سخت بود. ولی کم کم عادت کردم. یعنی چاره‌ای جز عادت کردن نداشتم. یاد دعوای دیروزم با اسماعیل آقا افتادم. وقتی که یکی از مشتریا منو می‌خواست واسه آخر شب، اما من قبول نکرده بودم. واسه همینم کم مونده بود که از اونجا پرتم کنه بیرون. آخه اگه من قرار بود تن به این کارا بدم که از خونه اون شوهر ننه بی وجودم فرار نمی کردم. حالا که تک و تنها توی این شهر بزرگ گیر افتادم، به ننم حق میدم که چرا نذاش کفن بابای خدا بیامرزم خوش بشه و سرتی رفت شو زن یه مرد کله گنده و اینطور منو آواره یه کوچه خیابون کرد. به قول مادرم تو این شهر اگه مرد بالا سرت نباشه خوراک آدمای ناپاک خیابون میشی. درست از همون روز اولی که پا توی خونش گذاشتم نگاه‌های آزاردهندش عذابم میداد. ولی خب جرئت نداشتم چیزی به مادرم بگم. هرچی من سنم بالاتر میرفت و صورتم زیباتر میشد، رفتار اون عجیبتر میشد. کاری کرده بود که از زیبایی خدا دادیم بیزار بودم و مدام میگفتم کاش یه صورت معمولی داشتم. ولی زندگیم بوی آرامش میداد. دیارا بیا دیگه نوبت تو شده. صدای گلی باعث شد از فکر بیرون بیام. گلی تنها رفیق منه. تنها کسی که میتونم حرفامو باهاش بزنم. اونم مثل من توی کاباره کار میکنه. با این تفاوت که همه کاری انجام میده و حقوقش هم بیشتره. نگاه آخر رو تو آینه به خودم انداختم و از اتاق بیرون زدم. با این قیافه‌ای که واسه خودم درست کرده بودم، حتی اگه مادرم هم منو ببینه نمیشناسه. چه برسه به اون حشمت از خدا بی خبر. سالن پر بود از جمعیتی که با ریتم آهنگ دست می‌زدن و منتظر من بودن. پیچ و تابی به موهام دادم و خرامان سمت صحنه رفتم. گلی به هم یاد داده بود مهمترین از توی رقصیدن ارتباط چشمی با مشتریاست. باید حتما بهشون نگاه کنم و گاهی هم با خواننده همراهی کنم. دروغ چرا؟ دیگه این نگاه‌های سنگین که انگار می‌خواستن قورتم بدن واسم عادی شده بود. میون جمعیت یهو چشمم خورد به میزی که سرش 2 جوان نشسته بودن. نگاه معذب اون یکی نشون میداد اولین بارشه که پاشو اینجور جاها میذاره. راستش بیشتر از این که از اون نگاه‌های سنگین خجالت بکشم، از این نگاه‌های معذب و با هوش و حیا خجالت میکشیدم. هر وقت یه نفر رو اینجوری میبینم با خودم میگم حالا چی دربارم فکر میکنه. ناخواسته تموم حواسم پی اون میز بود. انگار یه چیزی منو میکشون سمت اون نگاه‌های معذب. با قطع شدن صدای موسیقی دست از کار کشیدم و با یه تعظیم صحنه رو ترک کردم و اومدم پایین. وقتی از کنار میزشون رد شدم سعی کردم لبه های دامنم پایین بکشم تا شاید بتونم یکم از کوتاهیش کم کنم. با حالی خراب راهی اتاقم شدم. گلی توی اتاق نبود و این نشون میداد مشتری داره. عصبی نفسمو بیرون دادم. اصلا از این کار خوشم نمیومد. ولی خب تنها کاری بود که تونسته بودم توش دووم بیارم. درسته کار تمیزی نبود، ولی همین که حشمت نمیتونست پیدام کنه خودش یه امتیاز بود که تمام بدیاشو میشست و میبرد. دستمال روی میزو فرو کردم تو لیوان آبی که کنارم بود و کشیدم به آرایش چشمم. با پاک شدن چشمم انگار اون دیارایی که میرقصید و اشوه میریخت پر کشید و رفت و جاشو داد به دیارای معصوم 17 ساله. تو آینه به خودم لبخند زدم. دیارا خانم، مهم نیست مردم دربارت چی فکر میکنن. مهم اینه که تو از گلم پاکتری. دیارا با تو هم. پاشو که مشتری تو رو میخواد. کلافه دستمالو توی سطل آشغال پرت کردم و برگشتم سمت اسماعیل آقا که تو آستانه در وایساده بود. اسماعیل آقا،
من که گفتم فقط کارم رقصیدنه. گفتم که مشتری قبول نمی‌کنم. هر شب که نباید ما با هم بحث کنیم. اصلا از اولش هم قرارمون همین بوده. عصب یخماشو تو هم کشید. تو یه الف بچه میخوای واسه من تعیین تکلیف کنی؟ میخوای نون منو آجر کنی؟ والا تو اولین کسی هستی که تو این کاباره از این ادا اصولا در میاری. نمیشه به مشتریم بگم کسی که میرقصه جانم عذاب میکشه. مشتری قبول نمیکنه. پس یا همین الان میری یا پرتت میکنم بیرون. اسمال آقا، التماست میکنم. منم جای دخترت. من که سن و سالی ندارم. تو رو خدا خودت هوامو داشته باش. اصلا از حقوقم کم کن. خوبه؟ عصبی مچ دستمو گرفت توی چنگشو کشون سمت در خروجی برد. میونه را هر چی التماسش میکردم اما اصلا فایده نداشت. باورم نمیشد که به همین راحتی کارو جای خوابمو از دست داده باشم. مردک از خدا بی خبر حتی نذاشت ساکمو بردارم. روبروی کاباره پشت یه درخت نشستم روی زمین. با اون لباس توی اون حال هر کسی رد میشد یه متلک مهمونم میکرد. تقریبا 2 ساعتی نشستم تا مشتریا دل بکنن از این خراب شده و برم و دوباره به دست و پاش بیفتم. بیرونت کرده؟ با ترس جیغ کوتاهی کشیدم و دست روی قلبم گذاشتم. همون پسر چشم و ابرو مشکی با حیا بود که بالا سرم ایستاده بود. با خجالت دامنم روی پاهام کشیدم و سری به نشونه مثبت تکون دادم. چرا؟ تو که خوب کارتو انجام میدادی. آب از لب و لوچه همه آویزون شده بود. احساس کردم با حرفاش میخواد بهم تیکه بندازه و تحقیرم کنه. واسه همین عصبی نگاش کردم. چون مشتری آخر شبشو رد کردم بیرونم کرد. پوزخندی زد. خب چرا رد کردی؟ تیپ و قیافه‌شو نپسندیدی؟ از فشار حرفی که بهم زده بود کم مونده بود بزنم زیر گریه. ولی غرورم اجازه نمیداد جلوی چشم یه غریبه خار بشم. چون نمیخوام حیثیتم لکه‌دار بشه. از خونه شوهر ننم فرار نکردم که بیام اینجا به بادش بدم. بعد از چند ثانیه که بینمون سکوت بود، یه قهقهه بلند سر داد و با چشمای عصبی زل زد تو صورتم. بی حیثیت و بی آبرو شدن و تو چی میبینی؟ توی قبول کردن مشتری آخر شب، تا همین که حاضر شدی عین زنای هر جایی لباس یه وجبی بپوشی و سرخاب سفیدا بمالی به صورت تو جلوی چشم هزارون نفر شروع کنی به غیر دادن. حیثیت و آبرو تو به حراج گذاشتی دختر. با حرفاش عرق سرد روی تیره‌ای کمرم نشست. دیگه کنترل اشکام دست خودم نبود. با دستم صورتمو پوشوندم تا بیشتر از این غرورم خورد نشه. حالا نمیخواد آبغوره بگیری. نمیخواستم ناراحتت کنم. ولی خواستم روشنت کنم این کارت کلاً غلطه. حالا هم پاشو بریم، خودم راضیش میکنم برگردی اون تو. ولی یه فکری به حال زندگیت بکن. امشب من بودم نجاتت دادم. شبای دیگه میخوای چی کار کنی؟ اون شب با پادرمیونی اون مرد و پولی که دیدم یواشکی توی جیب اسماعیل آقا گذاشت، من برگشتم کاباره. ولی تا خود صبح سنگینی حرفایی که شنیده بودم نذاش خواب چشمم بیاد. از حق نگذریم بیرا هم نمیگفت. ولی خب خدا شاهد بود که من به هر دری زدم تا یه کار آبرومند پیدا کنم. ولی یا معرف میخواست یا خود صابکار بی چشم رو بود. از اون روز به بعد هر شب اون مرد جوونو توی کاباره میدیدم. نگاهش یه جوری با خشم بود، انگار یه نسبتی با هم داره و از کارم شرمش میشه. گاهی وقتا اونقدر درگیر نگاهش میشدم که حواسم پرت میشد و نمیتونستم خوب کارمو انجام بدم. یه هفته‌ای میشد که هر شب میومد و دقیقاً روی همون میز همیشگی نشست و بدون اینکه لب به چیزی بزنه فقط نگاه میکرد. اونم نه یه نگاه عادی، یه نگاه مملو از خشم و تنفر. انگار ازم چندشش میشد. ولی امشب خبری ازش نبود. همون جور که روی صحنه خودمو تکون میدادم، نگاهمو روی تک تک میزا سر دادم تا شاید نشونی ازش پیدا کنم. انگار توی این مدت به بودنش عجیب عادت کرده بودم. ولی نبود. بی‌حوصله و کلافه کارمو تموم کردم و راهی اتاق شدم که میونه را اسماعیل آقا را همو بست. دیارا، فکر نکن نفهمیدم و امشب دل به کار ندادی. همینجوری الکی رو هوا سرهم بندی کردی رفت. کلافه نفسمو بیرون دادم. اسماعیل آقا، منم آدمی زادم. عروسک که نیستم. یهو میبینی یه شب حالم خوش نیست. اینو گفتم و جلوی چشمای متعجب و عصبیش رفتم توی اتاقم. نگاهی به صورتم تو آینه انداختم. اون مرد راست میگفت. ظاهرم هیچ فرقی با زنای هر جایی نداشت. از دست خودم و این زندگی کوفتی حسابی کفری بودم. چرا به هر دری میزدم بسته بود.
با حرکات عصبی دستمالو با فشار روی صورتم کشیدم. دیگه از این کار متنفر بودم. از خودم بدم میومد. داشتم با خودم کلنجار میرفتم که گلی بدون اجازه وارد اتاقم شد. وای دیارا، بیچاره شدیم. باز یکی از مشتریات تو رو خواسته. اسماعیل آقا امشب خیلی عصبیه. حتم دارم اگه نه بگی پرتت میکنه تو خیابون و راه برگشتم نداری. بدون اینکه جوابشو بدم به کارم ادامه دادم و اون آرایش کوفتی رو از روی صورتم پاک کردم. میگم دیارا، بیا برو خودت با مشتری حرف بزن، یا اون راضی میشه یا تو. نگاه مغموممو به صورت معصومم تو آینه دوختم. آخه چه کاری بود؟ وقتی همه منو به چشم یه زن هر جایی میدیدن، چرا من بی خود و بی جهت واسه نجابت و پاک دامنیم تلاش میکردم؟ بغض راه گلومو بسته بود و بدون اینکه جوابشو بدم راهی اتاقی شدم که قرار بود آیندمو، زندگیمو نابود کنه. وقتی در مقابل چشمای متعجب اسماعیل آقا سمت اتاق میرفتم، تو دلم نفرینش کردم، چون اون مرد با خودخواهیش باعث شد تن به این کار بدم. دست لرزونم رو روی دستگیره سرد در اتاق گذاشتم و زیر لب زمزمه کردم خدایا منو ببخش. با باز شدن در و روبرو شدم با صورت ناراحتش، قلبم واسه چند لحظه از کار افتاد. باورم نمیشد مشتری که منو خواسته همون مرد جوون با حجب و حیا باشه. یه جوری نگام میکرد که انگار انتظار نداشته منو روبروی خودش ببینه. وقتی وارد اتاق شدم و در و پشت سرم بستم، عصبی از روی صندلیش بلند شد. چی شد دیارا خانم؟ تو نبودی که دم از حیثیت و آبرو میزدی؟ حتما گفتی، من که نصفشو به باد دادم. بذار بقیه‌شم. استرس کاری که کرده بودم و فشار سنگینی حرفا و نگاه‌های این چند روزش باعث شد خونم به جوش بیاد. باعث شد یهو از کوره در برم و سیلی محکمی بخوابونم یه طرف صورتش. تو یه بچه پولدار چی میفهمی من چی میکشم؟ تو پسری چی سرت میشه از بدبختی یا یه دختر یتیمی که ننش شوهر میکنه و مجبور میشه تو خونه شوهر ننه هیزش زندگی کنه؟ تو چی سرت میشه من چی کشیدم وقتی مجبور شدم از خونه فرار کنم و واسه سیر کردن شکمم پا توی کاری بذارم که ازش متنفر بودم؟ دستش رو روی جای سیلی گذاشته بود و با دهن باز نگام میکرد. بعد از چند دقیقه سکوت انگار تازه به خودش اومده بود که با هرس داد زد هر کسی بی پول بود باید بیاد برقصه. چی فکر کردی پیش خودت؟ چون شوهر ننت چشمش به تو بود باید فرار میکردی میومدی تو این خراب شده که آخرش کارت به این اتاق بکشه؟ با یه حرکت عصبی اشکامو پس زدم و داد زدم تو چی کاره حسنی این وسط که اینجور منو بازخواست میکنی؟ بعدشم من تا الان پامو توی این اتاق نذاشته بودم. تو با حرفای اون روزت باعث شدی پا بذارم روی خط قرمزام. تو بهم گفتی همین الانشم آبروم به باد رفته. انگار که از حرفم جا خورده بود که واسه چند لحظه اخماش از هم وا شد و نگاهش رنگ ترحم به خودش گرفت. آخه دختر یه نادون، من این حرفا رو زدم تا به خودت بیای و دست بکشی از این کارات، نه که بدترش کنی. دیگه تحمل حرفاشو نداشتم. همونجا وسط اتاق روی زمین نشستم و سرم روی زانوهام گذاشتم و به اشکام اجازه باریدن دادم. خیلی خوب، حالا گریه نکن. ببخشید که ناراحتت کردم. من میدونم تو دختر پاکی هستی، ولی اگه خودتو نجات ندی دیر یا زود تا خرخره میری تو لجن. سرمو از روی پام بلند کردم. درست یه وجبی من روی زمین دو زانو نشسته بود و نگام میکرد. چقدر نگاهش گرم و آرامش بخش بود. دیارا، میدونی دیگه جات اینجا نیست، چون امشب پاتو توی این اتاق گذاشتی و از فردا اون مرتی که انتظار داره هر شب کارت همین باشه. از شرم کاری که کرده بودم و آینده‌ای که در انتظارم بود عرق سرد روی تیره‌ای کمرم نشست و با بغض لب زدم خب چی کار کنم؟ همین امشب وقتی همه رفتم با من بیا. انگار با این حرفش یه دنیا امید روونه دل بی کسم کرد. آخر شب وقتی سالن خالی از مشتری شد، اسماعیل آقا در حالی که با دمش گردو میشکست سمتم اومد. دیارا، انگار سر عقل اومدی اگه خدا بخواد. دست خوش دختر، اگه بدونی مشتری چه پول قلمبه‌ای بهم داد کف میکنی. بیا بگیرینم حقوق این هفته. پشت سر ما هم خوب در و پنجره ها رو قفل کن. اینا رو گفت و در حالی که بشکن میزد و آواز میخوند سمت در خروجی رفت. نگاهی به گلی که با صورت غمگین بهم خیره شده بود انداختم. خوب میدونستم از چی ناراحته. اون هیچ وقت دوست نداشت منم مثل خودش پا توی این کار بذارم. دستی به صورتش کشیدم و آروم لب زدم. گلی، قصه نخور. هیچی نشده. ولی خب واسه نجات خودم باید از اینجا برم. حلالم کن دختر. از فردا دیگه منو نمیبینی. از حرفی که زدم حسابی هول شده بود.
واسه همین با عجله لب زد. یعنی چی که میخوای بری؟ اصلا کجا؟ نمیتونم کامل بهت بگم. اما یه نفر بهم قول کمک داده. قراره با اون برم. در حالی که با چشمای نگرانش نگام میکرد، تو آغوشم کشید و لرزش بدنش نشون میداد داره گریه میکنه. گلی، مگه نمیخوای برسونمت خونت؟ پس چرا لفتش میدی؟ مگه میخوای بری سفر قندهار؟ با شنیدن صدای اسماعیل آقا در حالی که سرش رو از ماشین بیرون داده بود و هوار میزد، دست باچه از هم فاصله گرفتیم و با دلی پر از غصه از هم جدا شدیم. بعد از رفتنشون با عجله سمت اتاقم رفتم و پیراهن کوتاهم و با بلوز شلوار ساده‌ای عوض کردم و وسایلمو با عجله و بی‌دقت توی ساک چپوندم و چندرغاز پس اندازی که داشتم و توی یقه لباسم جاساز کردم. اما درست وقتی که تک تک چراغای کاباره رو خاموش می‌کردم، یادم افتاد سجلم توی اتاق اسماعیل آقاست. به خیال خودش با این کارش یه گرویی ازم نگه داشته بود تا مبادا دستکجی کنم. با عجله رفتم سمت اتاقش و تمام سوراخ سنبه‌هاشو زیر رو کردم. دیگه کم کم داشتم ناامید می‌شدم که احساس کردم سایه یه نفر افتاده روی دیوار روبروم. حتی جرئت نداشتم پشت سرمو نگاه کنم. اگه اسماعیل آقا میدید دارم فرار میکنم، بیچارم میکرد. چی کار میکنی 2 ساعته؟ زود باش دیارا، دیر شد. با شنیدن صداش یه نفس آروم کشیدم. قلبم از حرکت وایساد. چرا بی هوا اومدی؟ فکر کردم اسماعیل آقا برگشته. دارم دنبال سجلم میگردم ولی نیستش. اتفاقا منم اومده بودم بگم که سجل تو یادت نره. حالا هم بذار تو کمکت کنم. تقریبا یه رو بی 2 تایی دنبالش گشتیم تا آخر روی بالشتکی که روی مبل چرمی قهوه‌ای رنگ اونجا گذاشته بود پیداش کردم. باورم نمیشد اونجا جاسازش کرده باشه. البته من پیداش نکردم. اون پیداش کرد و وقتی که رفت تو دستش گفت به والله که این مرد اینه کفتاره. زود جمع کن بریم از این خراب شده. توی سکوت نیمه شب همراه مردی که حتی اسمش رو هم نمیدونستم از اون کاباره بیرون زدم. اما به محض اینکه پامو از اونجا بیرون گذاشتم یه ترسی افتاد به جونم. اصلا چرا من بهش اعتماد کرده بودم؟ آخه رو چه حسابی؟ من فقط یه هفته بود میشناختمش. اونم چه شناختی؟ فقط چند تا نگاه از فاصله زیاد. چرا وایسادی وسط کوچه؟ بیا بریم دیگه. یه دفعه میبینی اسمال برمیگرده کاری چیزی داره. با وحشت نگاش کردم. من میترسم. اصلا تو کی هستی؟ چرا باید باهات بیام؟ کلاف سرشو تکون داد و برگشت کنارم وایساد. ببین دیارا، من هر کی باشم، هر چی باشم، مطمئن باش اومدنت با من بدتر از موندن تو اون خراب شده نیست. با خجالت سرمو انداختم پایین و با صدای آرومی گفتم آخه من حتی اسمت هم نمیدونم. در حالی که حس می‌کردم ته صداش خنده موج میزنه جواب داد واسه اسمم وایسادی وسط کوچه و نمیای بریم؟ من احمدم، مخلص دیارا خانم. با جمله آخرش سرمو بالا گرفتم و زور زدم تو چشمای سیاهش. دستشو گذاشته بود روی سینه‌ش و داشت واسم تعظیم میکرد. دروغ نگم، ته دلم واسه یه لحظه لرزید. اما اون بی توجه به حالم کیفمو از دستم گرفت و راه افتاد. توی سکوت شب کوچه پس کوچه های شهر رو پشت سر میذاشتیم. احمد قد بلند و 4 شونه بود و چشم و ابرو مشکی. از روی چهرش حس میکردم شاید 5-6 سالی از من بزرگتر باشه. همونجور که کنارش راه میرفتم داشتم چهرش رو برانداز میکردم که یهو گفت خب اگه چشرونی تموم شد سجلتو بده تا برم ببینم این مسافرخونه قبولمون میکنه یا نه. در حالی که کیفم و سمتم گرفته بود و این حرفا رو میزد با خنده نگام میکرد. شرمنده دست بردم توی کیفم و سجلم و سمتش گرفتم. چرا قبول نکنه؟ چون با هم نسبتی نداریم. البته احتمال میدم با یه ذره پول بیشتر بشه راضیش کرد. پشتم و بهش کردم و دستم و آروم بردم تو یقم و پولا رو در آوردم و برگشتم و سمتش گرفتم. بفرما، اینم همه پس انداز منه. یه نگاه عصبی به هم انداخت و توی چشم هم زدنی تموم پولای کف دستم و چنگ زد و پرت کرد وسط خیابون. لازم نکرده پولایی که از اون مرتی که گرفتی رو خرج کنی. بازم داری ازشون؟ با ترس در حالی که بغض گلومو گرفته بود سرمو به چپ و راست تکون دادم. انگار فهمی زیادی تند رفته و هر آن ممکنه بزنم زیر گریه. واسه همین سعی کرد ازم دلجویی کنه. آخه دوست ندارم هیچ نشونی از اون خراب شده همراهت باشه. دلم شکسته بود. آروم سرمو زیر انداخته بودم. احمد وقتی دید جوابشو نمیدم بی خیال شد و سمت مسافرخونه رفت. نگاهم به یه قرونیای کف خیابون بود. پولایی که با رقصیدن به دست آورده بودم. پولایی که از نظرش کثیف بودن. حقم داشت. خود منم از اون کار خوشم نمیومد. اما خب نمیدونم چرا دلم شکسته بود. دیارا، سری بیا بریم تو که تونستم راضیش کنم.
بدون هیچ حرفی عین یه بره مطی پشت سرش راهی اتاق شدم. نمیدونم چرا اینقدر بهش اعتماد داشتم که حتی وقتی باهاش توی اتاق تنها شدم هیچ ترسی نداشتم. نگاهی به دور تا دور اتاق انداختم. 2 تخت یه نفره داشت. یعنی غیر از اینم چیزی ازش انتظار نداشتم. دیگه میدونستم احمد اهل این کارا نیست. روی یکی از تخت‌ها دراز کشید و سایدش رو روی چشماش گذاشت. بگیر بخواب، فردا با هم حرف میزنیم. کیفمو همونجا روی زمین انداختم و با همون لباس آروم و بی صدا توی تخت خزیدم و پتو رو روی سرم کشیدم. یه حال غریبی داشتم. احساس میکردم احمد ازم چندشش میشه و به چشم یه زن هر جایی نگاه میکنه. به بغضی که خیلی وقت بود توی گلوم نشسته بود اجازه شکستن دادم. وقتی حسابی اشک ریختم و آروم شدم پتو رو کنار زدم. هنوز توی اون تاریکی اتاقم میتونستم برق نگاهش رو احساس کنم. دستش رو زیر سرش گذاشته بود و زور زده بود به سقف. چرا نمیخوابی؟ حتما سنگینی نگاهمو حس کرده بود که بدون اینکه نگام کنه فهمیده بود بیدارم. زیر لب گفتم نمیدونم، دلم آشوبه، نگرانم. منم همینطور. روی تخت نشستم و پتو رو تا خرخره کشیدم بالا. انگار با پیچوندن پتو به خودم احساس امنیت میکردم. بعد از اینکه چند دقیقه بینمون سکوت بود احمد اومد سمتم و دقیقاً روبروم روی تخت 4 زانو نشست. دیارا، من با همون نگاه اول که دیدمت دروغ چرا؟ دلم لرزید واسط. خجالت زده از این حرفش سرمو پایین انداختم، ولی خب نمیتونستم انکار کنم که چقدر خوشحال شدم. نمیدونم چرا همون وقتم حس میکردم بچه‌ای و سن و سالی نداری. حتی با اون سرخاب سفیدا و معلوم بود که این کار نیستی. وقتی دیدم اسمال از کاباره پرتت کرده بیرون و فهمیدم واسه چی بوده، فهمیدم اشتباه نکردم و دلم بیشتر لرزید. زیر نور کمسوی مهتاب که از پنجره وارد اتاق میشد، جای قطره‌های اشکی که میچکید روی پاچه شلوارم خودنمایی میکرد. دستشو آروم برد زیر چونم و سرمو بلند کرد. دیارا، حاضری همرام بیای؟ حاضری واسه همیشه از این شهر و این کار دست بکشی؟ بدون اینکه لحظه‌ای وقت تلف کنم سرمو تون تکون دادم که باعث شد خندش بگیره. ببین دیارا، من بچه شهر نیستم. من روستا زندگی میکنم. شاید اونجا واسه زندگی سخت باشه، ولی قول میدم تا قیوم قیومت مواظبت باشم. هیچ حرفی واسه گفتن نداشتم. واسه دختر بی‌پناهی مثل من چی بهتر از این که میرفتم از این شهر رو نجات پیدا میکردم. نجات پیدا میکردم از بی آبرویی که تو این شهر نصیبم شده بود. تو فکر و خیالم غرق بودم که گفت فقط یه مشکلی هست. با این حرفش یهو دلم هوری ریخت. واسه همین سری گفتم چی؟ چه مشکلی؟ پسرمم توی کاباره تو رو دیده. نمیدونم چی کارش کنم، اما سعی میکنم یه جوری دهنشو ببندم. حالا هم دیگه بگیر بخواب که صبح کلی کار داریم. اول باید بریم یه دست لباس درست حسابی برات بخرم که با این قیافه نمیشه بریم ده. اونقدر خوشحال بودم که اصلا به اینکه قراره سر و شکلمو عوض کنه فکر نمی‌کردم. با اینکه تا خود صبح خواب به چشم هیچ کدوممون نیومد، اما به محض اینکه هوا روشن شد حاضر و آماده تو خیابون بودیم. ته دلم ترس و دلهره موج میزد، ولی کنارش اونقدر احساس آرامش میکردم که دیگه هیچی برام مهم نبود. احمد بدون توجه به سلیقه من یه دامن بلند و یه بلوز گشاد واسم خرید. از تصور خودم توی اون لباسا خندم میگرفت. انگار احمد سعی داشت با گرفتن این لباسا تصویری که ازم توی ذهنش مونده بود و پاک کنه. اما وقتی جلوی یه مغازه چادر فروشی ایستاد و با ذوق زور زد به چادرای گلگلی، دیگه نتونستم سکوت کنم. نکنه میخوای واسم چادرم بخری؟ در حالی که هنوز نگاهش روی چادر میچرخی لب زد. هیچ میدونی چقدر بهت میاد؟ اینو گفت و صورتشو برگردون و زور زد به چشمام. حیف این همه زیبایی و معصومیت نیست که چشم هر کسی بهش بیفته. فقط تا وقتی برسیم ده سرت کن. اونجا کسی چادر سر نمیکنه. همه لباس محلی تنشونه. به خاطر من. سرشو کج کرده بود و با دست شونه‌شو گرفته بود تا بتونه رامم کنه، ولی خبر نداشت نیازی به این کارا نبود. من با همون 4 کلمه حرف دیشبش رام شده بودم. به درخواست احمد تو اتاقای تعویض لباسی که از مغازه‌ها لباسمو عوض کردم. تصویرم تو آینه با اون لباسا اونقدر واسم غریبه بود که تا چند لحظه نگاهم خیره موند. گره روسری رو زیر گلوم محکم‌تر کردم و چادر گلدار رو روی سرم کشیدم و به دیارای جدیدی که تو آینه به زندگی پیش روش لبخند می‌زد نگاه کردم. احمد وقتی واسه اولین بار منو با اون سر و وضع جدید دید، یه نگاه سر تا پا بهم انداخت
فتبارک الله احسن الخالقین. چه خانومی شدی. سوق زده جلوی چشم شرخی زدم و صورتمو با چادر پوشوندم. جدی میگی احمد آقا؟ با حرکاتم لبخند روی لبش عمیق‌تر شد. اصلا یه آدم دیگه شدی. آدم کیف میکنه نگات میکنه. با حرفش ته دلم قنداب میشد. به درخواست احمد کیف لباسم و کوشه خیابون گذاشتم و با گذشتم خداحافظی کردم. احمد از دیارای جدید اونقدر راضی بود که سر از پا نمیشناخت و هر چند دقیقه یک بار برمیگشت نگام میکرد و با یه حرف تازه ته دلمو گرم میکرد. جمع کردن چادر واسه منی که تا حالا سر نکرده بودم اما سخت بود. ولی وقتی ذوقش رو میدیدم دلم میخواست همیشه سرم باشه. خودمم تو شیشه ی مغازه ها خودمو میدیدم. دروغ چرا؟ ذوق میکردم. آخه با اون قیافه خانومانه وقتی شونه به شونه ی احمد راه میرفتم احساس خیلی خوبی به هم دست میداد. بعد از اینکه احمد از بقالی سر راه یه پاکت خوراکی خرید، لب خیابون وایسادیم تا یه اتول کرایه کنیم. واسه رفتن بده. حتی از شنیدن اسم دهشونم تنم میلرزید. خانواده‌اش چجوری میتونستن یه دختری رو به عنوان عروسشون قبول کنن که بدون هیچ اصل و نسبی دنبال به سرشون راه افتاده اومده ده. دلم عین سیر و سرکه میجوشید. اما دقیقاً وقتی ذهنم درگیر این فکر و خیالات بود، احمد دستمو گرفت و سمت اتول برد. با حس گرمای دستاش از فکر و خیال بیرون اومدم و پرسیدم چقدر طول میکشه برسیم؟ انگار خودشم دلهره داشت که بدون اینکه نگام کنه گفت حدوداً 3 ساعت. معدم خالی بود و اضطراب دیدار با خانواده احمد باعث میشد دل و رودم به هم دیگه پیش بخورن و حس کنم هر لحظه است که ممکنه بالا بیارم. لحظاتی بینمون سکوت برقرار بود تا اینکه احمد یکم خودش رو جمع و جور کرد و دست برد توی پاکت و یه مشاجیل برداشت و گرفت جلوی روم. به هیچی فکر نکن دیارا. خودم همه چیزو درست میکنم. و همین یه جمله و نگاه آرومش بس بود واسه آروم شدن دل بیقرارم. چند تا مغز برداشتم و گذاشتم تو دهنم و همونطور که دهنم پر بود گفتم خودت هم بخور. لبخندی مهمون لباش شد و مشتی آجیل در آورد و شروع کرد به خوردن. کنار احمد حس می‌کردم خانواده دارم. حس می‌کردم یکی هست که همه جوره پشتمه و نمیذاره آسیب ببینم. اون اولین مردی بود که وارد زندگیم شده بود و همین باعث میشد هر لحظه بیشتر بهش وابسته بشم. طوری که ضربان قلبم اونقدر بالا رفته بود که حس می‌کردم الانه که آبروم جلوش بره و دست دلم رو بشه. تمام مدتی که توی راه بودیم اما تو خیالم توی خونه کوچیک کنار احمد زندگی می‌کردم و اون هر روز میرفت سر زمین کشاورزی و من واسه برگشتنش لحظه شماری می‌کردم. انگار خدا بعد اون همه سختی به هم رو کرده بود و می‌خواست رنگ آرامش بپاشه به زندگی. دیارا پیاده شو که رسیدیم. با شنیدن صدای احمد و توقف اتول از فکر و خیال بیرون اومدم و نگاهی به دور و برم انداختم تا چش کار می‌کرد. سرسبزی بود ولی خبری از روستا نبود. پشت سرش از اتول پیاده شدم. اینجا که روستایی نیست. احمد در حالی که کرایه راننده رو حساب می‌کرد سمتم اومد و دستمو گرفت. یکم باید پیاده بریم. می‌خواستم قبل از رسیدنمون یکم با هم تنها حرف بزنیم. همین یه جمله کافی بود تا دوباره اضطراب و نگرانی هوار بشه رو دلم. با ترس زدم تو چشماش. ببین دیارا، راه سختی پیش روی ما دوتاست. پس باید کمکم کنی. با چشماش پرسیدم چه کمکی؟ که ادامه داد. اولین کاری که میکنی اینه که به هیچ کس راجع به کاری که میکردی حرفی نمیزنی. یادت نره. با عجله سر تکون دادم که ادامه داد. هر کسی ازت پرسید کجا احمد تو رو دیده، میگی شوهر ننم خریدار فرشا بود و احمد اومده بود فرشا رو بهش بفروشه. دیارا، حواست باشه ها. مبادا بندو با آب بدی که این جماعت منتظر یه حرفن. راستش چه چیزی رو باید بهت بگم. من پسر خانه آبادیم و همین کارو یکم سخت میکنه. ولی بهت قول میدم همه چیز درست میشه. با چشمای گرد شده زور زدم بهش و تموم فکر و خیالاتی که توی ماشین کرده بودم توی یه لحظه دود شد و رفت هوا. اگه احمد پسر خان بود پس خانواده‌اش به این راحتی با من کنار نمی اومدن. آخه من دختر بی کس و کارو چه به پسر خان. بریده لب زدم. اما اگه قبولم نکنن چی؟ با اینکه ته چشماش نگرانی دیده میشد ولی سعی کرد به روی خودش نیاره. جفت دستاشو گذاشت و طرف صورتم. به معصومیتت قسم که نمیذارم یه تار مو از سرت کم بشه. دلم نیومد نگرانی هامو بیشتر از این بروز بدم. هرچی بود اون بیشتر از من تحت فشار بود. زبون به دهن گرفتم و دیگه هیچی نگفتم.
ولی خدا میدونست که تا برسیم بده چیا که از سرم نگذشت. وقتی اولین خونه های ده جلوی چشممون سبز شد، احمد دستمو ول کرد. خیلی خوب میدونستم از ترس حرف و سخنایی که ممکنه واسش درست کنن این کارو کرده. راه رفتن من با اون لباسا و اون سر و بست کنار پسر خان توی ده انگار یه چیز عجیبی بود که اهالی عین مترسک سر جاهاشون خشکیده بودن و نگاه میکردن. احمد تون راه میرفت و من در حالی که چادرمو عین مادر بزرگا صف چسبیده بودم سعی میکردم ازش عقب نمونم. تمام زنای ده لباسای محلی چیندار تنشون بود. واسه خاطر همینم بود که حضور من با اون چادر گلگلی اینقدر به چشم میومد. با دقت لباسای تک تکشون رو برانداز میکردم. یه لباس چیندار بلند که با یه پیراهن یکم کوتاه‌تر پوشونده شده بود. روی سرشونم جای روسری یه شال بلند بود که به یه شکل خیلی قشنگی پیچیده شده بود. نگاهی به سر تا پای خودم انداختم و با دیدن کفشای پاشنه بلند تو پام عین برق گرفته ها گفتم: وای احمد، کفشام. نگاه نگرانش رو به کفشام دوخت و نفس عصبیش رو پرهرس بیرون داد. دیگه کاریش نمیشه کرد. ولی سعی کن تو عمارت که رسیدیم یه جوری راه بری که صدای تق تق کفشات بلند نشه. اینجا خوب نمیدونن یه زن کفش پاشنه دار بپوشه. اینو خودم میدونستم. واسه همین ترسیده سرمو تکون دادم و سعی کردم تا برسیم به عمارت تمرین کنم که چجوری پاشنه کفشم و زمین نذارم. همینجوریشم راه رفتن با این کفشا روی زمین خاکی سخت بود. چه رسد به این که بخوای رو پنجه راه بری. وقتی جلوی یه در بزرگ چوبی وایسادیم، احمد چند تا ضربه به در کوبید. منم چادرمو باز کردم و دوباره صورتمو باهاش محکم‌تر گرفتم. در توی چشم هم زدن باز شد و ما در مقابل چشمای گشاد شده یه دربون وارد اون عمارت عظیم شدیم. از کنار هر کس که رد می شدیم تا کمر دلا می شد جلومون و به احمد سلام می کرد. ولی تا نگاهشون به من می افتاد همون حالتی خشکشون می زد. اونقدر وحشت کرده بودم که دلم می خواست پا به فرار بذارم و به خودم لعنت می فرستادم که اصلا چرا با احمد راهی شدم. اگه قبولم نمی کردن می شدم یه آدمی که جلوش بن‌بسته و تمام راههای پشت سرشو خراب کرده. وقتی احمد پله های ایوون و 2 تا یکی بالا رفت فهمیدم حال اونم دست کمی از من نداره. با عجله کفشاشو از پاش در آورد و پا توی راهرو گذاشت. نگاهی به دور و بر انداختم. هنوز نگاه خدمه روی من بود ولی چاره‌ای نداشتم. کفشامو در آوردم و زیر چادرم توی دستم گرفتم. اگه این کارو نمی‌کردم اولین کسی که نگاش بهشون میافتاد میفهمید از کجا اومدم و چی کارم. آخه از اون مدل کفشای پاشنه بلند فقط زنای کاباره میپوشیدن. حالا باز توی شهر یه چیزی. شاید تک و توک خانمایی بودن که از این مدل کفش پاشون میکردن. اما تو روستا اصلاً. همونجور که پشت سر احمد راه میرفتم در و دیوار عمارت ها از نظر گذروندم. یه عمارت بزرگ و قدیمی اما مجلل. جایی که حتی تو خوابم هم نمیتونستم ببینم. زینب، برو اهالی عمارت رو خبر کن. بگو بیان اتاق آقا. بگو احمد خان با همه کار داره. نگاهمو از در و دیوار گرفتم و دوختم به دختر جوونی که ظاهراً اسمش زینب بود و مات برده نگام میکرد. هی دختر، مگه با تو نیستم؟ با تشر احمد هول و دستپاچه تکونی خورد. بله آقا، چشم. همونجور که با عجله ازم فاصله میگرفت هر از گاهی برمیگشت و یه نیم نگاهی به هم مینداخت. بالاخره احمد پشت در یه اتاق بزرگ ایستاد. دری مجلل از جنس چوب گردو که حسابی کنده کاری شده بود. به عمرم اونطور دری ندیده بودم. محو تماشای در بودم که احمد گفت: حواست باشه، هر کی هرچی گفت تو سکوت کن دیارا، مگه اینکه آقام سوالی ازت بکنه. زبونم از ترس بند اومده بود و قلبم تو دهنم میزد. اما با همون حال زار سری واسش تکون دادم. احمد زیر لب بسم اللهی گفت و ضربه آرومی به در زد. چی میخوای؟ حتی شنیدن اون صدای پر اباحتم ترسمو 2 برابر میکرد. چه رسد به دیدنش. آقا جون، احمدم. اجازه میدید بیام تو؟ بیا تو پسر. چه عجب برگشتی. از رنگ و بوی مهربونی که تون صدای خان گرفته بود فهمیدم باید از اومدن احمد حسابی خوشحال شده باشه. وقتی احمد وارد اتاق شد دلم نمیخواست دنبالش برم. ولی نگاهی که بهم انداخت مجبورم کرد همراهیش کنم. نگاهی به پیرمرد درشت اندامی که روبروی در روی تشکش نشسته بود انداختم. اولین چیزی که توی صورتش خودنمایی میکرد سیبیل پهن و بلندی بود که از 2 طرف صورتش کش داده شده بود تا نزدیکی های گوشاش و اونقدر محو تماشای احمد و غرق صحبت باهاش بود که متوجه حضور من نشد. احمد هی این پا اون پا میکرد تا بتونه زودتر منو به آقاش نشون بده. اینو از جوابای کوتاه و سربالایی که به خان میداد فهمیدم.
بعد از چند دقیقه‌ای که صحبتاشون ادامه داشت، انگار تازه خان متوجه حضور من شد. این کیه پشتت وایساده؟ از ترس چادرم و محکم‌تر گرفتم و کفشامو به بغلم چسبوندم. احمد از جلوم کنار رفت تا کامل توی دید خان باشم. با نگاه عصبی و عمیقش انگار بند دلم پاره شد. باید بهش سلام می‌کردم، اما زبونم بند اومده بود. به هر بدبختی بود لب زدم. سلام. تو کی هستی دختر؟ اینجا چی کار داری؟ اما قبل از اینکه من بخوام چیزی بگم، احمد پیش دستی کرد. آقا جون، همه چیزو بهتون توضیح میدم. فقط خواهش میکنم عصبی نشید. خان نگاه پر از خشمش رو از من برداشت و انداخت روی احمد. این زن جوان کیه؟ اینجا چه خبره؟ آقا جون، به خدا من خطایی ازم سر نزده. فقط دلم گیر کرده. از اینکه احمد اینطور رو بی پرده رفته بود سر اصل مطلب، یهو جا خوردم. کف دستام از شدت اضطراب خیس عرق شده بود. سرمو تا حد امکان پایین انداخته بودم و با خودم میگفتم الاناست که خان احمد رو یک کشیده مهمون کنه. ولی در کمال تعجب صدای قهقهه خان بلند شد. در کمال ناباوری سرمو بلند کردم و نگاهشون کردم. احمدم بدتر از من جلوی خان وایساده بود و سرشو اونقدر زیر انداخته بود که چونش میخورد به یقه پیرهنش. خان اونقدر خندید که به سرفه افتاد و میون سرفه هاش بریده گفت: چه عجب، بالاخره چشم این آقازاده ما یکی رو گرفت. میون خنده هاش که نمیدونم چرا تمامی نداشت، صدای در باعث شد دلم که واسه لحظه ای با خنده های خان آروم شده بود به شور بیفته. چی میخوای؟ آقا جون، من ازشون خواستم اینجا جمع بشن تا حرفامو بزنم. میتونستم اضطراب و نگرانی رو تو صدای احمد حس کنم، ولی لبخند از روی لبای خان کنار نمیرفت. با دست به همون اشاره کرد تا کنارش بشینیم. وقتی با احمد روی دوشک کنارش جا گرفتیم، دوباره اخماشو تو هم کشید و با تک سرفه‌ای گلوشو صاف کرد. بیاین تو. سعی کردم سرمو تا حد امکان پایین بندازم. شاید اینجوری محجوب‌تر به نظر می‌رسیدم. از گوشه چشمم آدمایی که پشت سر هم وارد اتاق می‌شدن و به خان و احمد سلام می‌دادن و نگاه می‌کردم. پیرزنی که حدس می‌زدم زن خان باشه، اول از همه عین فرفره قل خورد وسط اتاق و تون پشت سر هم قربون صدقه احمد میرفت و با مشت تو سینه‌اش میکوبید. اما همین که نگاهش به منی که کنار احمد نشسته بودم افتاد، ماتش برد و حرف تو دهنش نیمه مون. به دستور خان تمام آدمایی که تو اتاق جمع شده بودن دور تا دور روی تشکچه‌های عیونی و اون پشتیای ترکمن دستباف که پشت سرشون گذاشته بود واسه تکیه دادن نشستن. صدای پچ‌پچاشون اما دلشوره منو بیشتر میکرد. ولی بدتر از اون نگاه پر از نفرت پیرزنی بود که کنار خان نشسته بود و دست از سرم بر نمی داشت. خان دوباره تک سرفه مصلحتی کرد که باعث شد سکوت سنگینی برقرار بشه. خیلی خوب. احمد ازتون خواسته اینجا جمع بشید تا با خوردن شیرینی این خبر خوش دهنتون رو شیرین کنید. مثل این که شازده پسر ما بالاخره تصمیم گرفته از این وضعیت عزب بودن در بیاد و زن بگیره. صدای تپیدن قلبم تو صدای همه جمعیت گم شد که یهو صدای اعتراض عصبی مردی که درست روبروی ما نشسته بود و چهرهش شبیه خان و احمد بود اما با سن و سال بیشتر توی گوشم پیچید. آقا جون، این چه کاریه؟ همین الانشم پچ کلفت نوکرا کل عمارتو برداشته. با این کارتون رسم و رسوما رو زیر پا میذارید. تا بوده پسرای خان با نشون کرده هاشون وصلت کردن. اونقدر ترسیده بودم که سر بلند نکردم تا عکس العمل خانو ببینم. ولی از صداش مشخص بود که چقدر ناراحت و عصبانی شده. چشمم روشن. از کی تا حالا رو حرف بزرگتر حرف میارن. من مگه نظر خواستم ازتون؟ فقط خبر دادم که دست و پاتون رو جمع کنید که مراسم در راه داریم. من بعدم خوش ندارم کسی حرف بیاره رو حرفم. با این حرفش دیگه کسی جرأت نفس کشیدن نداشت، چه برسه به اظهار نظر. باورم نمیشد به همین راحتی خان منو پذیرفته باشه. اصلا چطور شده بود که به همین آسونی همه چیز ختم به خیر شده بود. خان داداش، روم سیاه، نمیخوام بالا حرفتون حرف بیارم. ولی خب فکر کنم حقمون باشه بدونیم این عروس تازه وارد یا از کجا سر و کلش پیدا شده. مگه دختر خوب و اسم و رستار کم توی روستامون داشتیم که احمد باید بره از شهر زن بیاره. نگاهی به پیرزنی که این حرفو زده بود انداختم. چقدر شبیه خان بود، همونقدر درشت اندام و همونقدر اخمو. ولی خب چشمای سرمه کشیده‌اش صورتشو ترسناکتر کرده بود. خان که تا اون لحظه خودش هم هیچ اطلاعی از این که من از کجا آمدم و کیم نداشت، رو کرد به احمد. پسرم، خودت واسهشون بگو عروس تو از کجا پیدا کردی. صدای طعنه اون مرد
که بعدها فهمیدم برادر بزرگتر احمده و اسمش جماله توی گوشم پیچید. از تو کوچه خیابونای شهر. از شرم حرفش دلم میخواستم این دهن باز کنه و منو ببله. اما یهو خان عصبی بهش تشر زد. هی جمال، اگه دهنتو نبندی میگم از ده پرتت کنم بیرون. این دختر از الان ناموس منه. کسی هم حق نداره بهش بی احترامی کنه. سعی کردم لبخندی که لجوجانه سعی داشت جا خوش کنه روی لبامو کنترل کنم. احمد که دید اوضاع داره خراب میشه، فرصت شروع کرد به صحبت کردن. والا این سری که رفتم شهر تا فرشا رو بفروشم، طرف حسابم حشمت آقا رو میگم. دعوتم کرد یه شب شام برم خونه‌شون. اونجا بود که دیارا رو دیدم. دیارا دختر خونده آقا حشمته. احمد از شدت فشار عصبی دستشو مشت کرده بود و اونقدر فشار میداد که میگفتم الاناس استخون انگشتاش خورد بشه. خان که انگار حس کرد احمد توی بد مخمسه گیر کرده، درست موقع به دادش رسید. خب دیگه، بیشتر از این چیزی لازم نیست توضیح بدی. حالا دیگه فهمیدیم عروسمون از کجا پیدا شده. یالا گلنسا، پاشو برو از توی مطبخ یه سینی شیرینی بیار تا دهنمون رو شیرین کنی. باورم نمیشد که خان بدون هیچ پرسجویی اینطور منو پذیرفته بود. حتی نپرسی چرا دختر رو تنها برداشتی آوردی اینجا؟ چرا همونجا خونه پدر خوندش نمونده تا بریم ازش خواستگاری کنیم؟ خلاصه هرچی که بود مثل یه خواب شیرین بود. خواب شیرینی که نمیدونستم عمرش چقدره. سرمو بالا آوردم و چش تو چش شدم با زن جوونی که کنار جمال نشسته بود و خان مخاطب قرارش داده بود. ترسو تو چشماش میخوندم. با دودلی نگاهی به جمال انداخت و زیر لب چشم میگفت و واسه آوردن شیرینی از اتاق بیرون زد. تا چند لحظه بعد که گلنسا بیاد مجلس در سکوت کامل بود. گلنسا به محض ورود سینی شیرینی رو اول از همه جلوی خان گرفت. خان 2 تایی از اون برداشت و یه دونش رو جلوی صورت من گرفت و با صدای بلندی که همه بشنون مورد خطابم قرار داد. دختر، این احمد آقا عزیزترین آدم زندگی منه و کسی که واسه اون عزیز باشه بی برو برگرد واسه منم عزیزه. حالا هم بگیر دهنتو شیرین کن که تو هم از امروز مثل دخترمی. با خجالت و در حالی که قند ته دلم آب می شد و فکر می کردم خوابم و الان بیدارم می کنن، شیرینی رو از دستش گرفتم. خان شیرینی دومی رو هم با دست خودش توی دهن احمد گذاشت و سومی رو هم جلوی پیرزنی گرفت که دست چپش نشسته بود و با نفرت من نگاه می کرد. نصرت خانم، بگیر دهنتو شیرین کن که از فردا باید بیفتی پی سروستات عروسی. بعد از اینکه گلنسا سینی رو دور اتاق چرخوند و همه از ترس خانم که شده یه دونه شیرینی به زور تو دهنشون گذاشتن، با تبریکای خشک و خالی و سرسری به احمد و خان از اتاق بیرون رفتن. جو اتاق اما به خاطر حضور مادر احمد هنوزم سنگین بود و من تیزی دندوناشو بیخ گلوم حس می‌کردم. قشنگ مشخص بود به جونم تشنه است و یهو عین انبار باروتی که جرقه بیفته بهش منفجر شد و در حالی که انگشت اشاره‌ش رو به روی خان گرفته بود داد زد: تیمور خان، این کارت اشتباه محضه. این پسر انگار مغز خر خورده. حالیش نمیشه چی کار میکنه. شما دیگه چرا؟ احمد قرار خانه آبادی بشه. اون وقت میخوای زن خان دختری باشه که معلوم نیست ننه باباش کیان، که معلوم نیست تا دیروز کجا بوده و سر سفره کی بزرگ شده، که حالا بدون حضور پدری، برادری، بزرگتری چیزی با یه پسر جوون عزب راهی ده شده. اصلا شما مگه یادت رفته که دختر خواهرت نشون کرده ی احمده؟ خدا رو خوش میاد که بدنومش کنیم. خان عصبی دستی به سیبیلاش کشید. زن، 2 دقیقه زبون بده هم بگیر. یه بند داری غر میزنی. خودت هم خوب میدونی که احمد علاقه‌ای به مهری نداره. واسه همینم هست که این همه سال ما رو سردونده. منم دیگه آفتاب لبه بومم. اگه پس فردا سرمو گذاشتم زمین و پا نشدم، میخوای یه پسر عزب بشه خانه روستا؟ خدا رو خوش میاد. احمد بچه عاقلیه. میدونم انتخابش درسته. تو هم تو کار خیر نیار. ببین نصرت پشت دستش رو گاز گرفت و ناراحت لب زد. خان، خدا سایه شما رو از سر ما کم نکنه. ولی خب من میگم دختر بیچاره از بچگی اسم احمد ما روش بوده. گناه داره، واسش بد میشه. مردم عیب روش میذارن. خدا رو خوش نمیاد. بس دیگه، نمیخوام چیزی بشنوم. مهری مثل پنجه آفتاب میمونه. ایشالا خودم یه وقت خوب واسش جور میکنم. بعدم رو کرد به احمد. پسر، پاشو برو این عروس ما رو تحویل خواهرت بده تا عقد نکردین توی اتاق اون بمونه. واسمون حرف در نیارن. خودت هم این خدمه رو به کار بگیر و کارای عروسی رو راست و ریز کن. میخوام آخر همین هفته شام عروسی رو بخورم. حواستون باشه. احمد با صورتی خندون بوسه‌ای به دست خان زد و با چشماش اشاره کرد که منم همون کار رو انجام بدم.
کفشامو از زیر چادر آروم زیر بغلم گذاشتم طوری که کسی متوجه نشه و دست بردم و دستای چروک خان رو توی دست سردم گرفتم و بوسه‌ای روش نشوندم. لبخند رضایت روی لباش دلمو گرم میکرد. حالا نوبت بیبی بود. با تمام وحشتی که ازش داشتم نزدیک شدم و بوسه‌ای به دستش زدم. ولی در کمال تعجب و برخلاف اونچه که فکر میکردم حالا اخماشو تو هم کنه، بوسه‌ای روی پیشونیم نشون. اشک شوقی از گوشه چشمم سر خورد و روی گونم افتاد. باورم نمیشد که همه چیز داره اینقدر خوب پیش میره. درسته که بقیه اهل عمارت راضی نبودن، ولی همین که پدر و مادر احمد به همین آسونی منو پذیرفته بودن باورم نمیشد. شونه به شونه احمد تو عمارت قدم میزدم، اما دیگه خبری از اون اضطراب و دلشوره چند ساعت پیشم نبود. درسته هنوزم نگاه‌های سنگین اذیتم میکرد، ولی همین که خان به وسط ما رضایت داده بود واسم کافی بود. احمد پشت در یه اتاق ایستاد رو کرد بهم. مهجبین خواهر کوچیکمه، خیلی دختر خوبیه. خیال تخت، پیشش راحت باش تا کارا رو انجام بدم و بیام دنبال تو به عنوان عروسم ببرمت. با خجالت سرمو زیر انداختم. ازت ممنونم احمد. نمیدونم خوابم یا بیدار، اما اگه بیدارم نمیدونم تو جواب کدوم کار منی. ولی تا عمر دارم یادم نمیره کجا بودم و تو چه منجلابی گیر افتاده بودم و تو چه کارایی واسه نجاتم کردی. یه جور قشنگی زل زد تو چشام و دستشو آروم آورد جلوی دهنش. هیچی نگو. تو دیگه عروس عمارتی. مهم نیست دیروز کجا بودی. مهم اینه که الان اینجایی و پدر و مادرم هم تو رو پذیرفتن. آرامش عجیبی با حرفاش توی دلم میریخت و هر لحظه واسه داشتنش خدا رو شکر میکردم و ازش میخواستم خواب نباشه و تمام این چیزایی که میبینم حقیقت باشه. بعد از اینکه احمد 2 ضربه کوتاه به در اتاق زد، دختری تو چارچوب در ظاهر شد که چند لحظه پیش تو اتاق خان دیده بودمش. یه دختر هم سن و ساله خودم با قد بلند و لاغرندام و موهای پرکلاقی که 2 طرف صورتش رو پوشونده بود. چیزی که توی صورتش خیلی خودنمایی میکرد پوست سفیدش بود که با رنگ موهاش تضاد جالبی درست کرده بود. مهجبین وقتی احمدو دید گل از گلش شکفت و خودش رو توی بغل داداشش انداخت. خان داداش، باور نمی‌کنی اگه بگم چقدر خوشحالم. اصلا نمیتونم بگم چقدر. احمد با خنده مهجبینو از خودش جدا کرد. میدونم خیلی خوشحالی، ولی مهمون آوردم واسط. پس یکم آبروداری کن دختر. مهجبین نگاه ذوق زده‌شو به هم انداخت. اونقدر چهرش مهربون بود که خنده رو مهمون لبای منم کرد. سلام زن داداش، خیلی خوش اومدی. از اینکه زن داداش صدام کرده بود ذوق‌مرگ شدم، ولی فقط تونستم در جوابش به یه لبخند اکتفا کنم. خب آبجی، این دیارو خانم ما امانت دست شما. تا چند روز دیگه که میام پسش بگیرم عین چشمات هواشو داشته باش. یادت نره چی بهت گفتم. مهجبین با یه نگاهش طنط‌آمیزی دستش رو روی چشمش گذاشت. چشم خان داداش، ولی بعید میدونم بهت بتونم پسش بدم. آخه خیلی دلبره به خدا. با این حرفش لبخند کمرنگی روی لبام پررنگ‌تر شد. احمدم شیطون یه اخم ساختگی نشون میونه ابروهاش. بسته دختر، کم زبون بریز. فقط من رفتم، مثل چشمات ازش مراقبت کن. کاری هم داشتید فقط به خودم بگید. با رفتن احمد مهجبین دستمو توی دستش گرفت و کشون توی اتاقش. اونقدر خونگرم و مهربون بود که واسه یه لحظه دلم خواست همه چیزو بهش بگم و خودمو سبک کنم، ولی از عاقبت کار ترسیدم. و یادم اومد که احمد چقدر توصیه کرده که از گذشته هیچ چیزی بروز ندم. همون جور با چادر گوشه اتاق نشستم و به حرفای مهجبین که تمومی نداشت گوش می‌کردم، ولی در اصل تمام حواسم پی کفشایی بود که زیر چادرم قایم کرده بودم. زن داداش، اینجوری که اذیت میشی. در بیار چادرتو. اینجا که کسی نیست. با این حرفش یهو بند دلم پاره شد. منو منی کردم و گفتم آخه لباسا مناسب نیست. میترسم کسی خوشش نیاد. اینجا همه لباس محلی دارن، اما من... لبخند روی لباش نقش بست. دوست داری واسه رخت محلی بیارم؟ از خدا هاسته و سری گفتم بله، معلومه که دوست دارم. این فرفره از جا پا شد و در حالی که سمت در اتاق میرفت گفت تو همینجا بمون، من الان میرم و سری برمیگردم. از جا جم نخوری یا زود برمیگردم. با رفتنش از فرصت پیش اومده استفاده کردم و کفشامو در آوردم و دنبال یه جایی واسه قایم کردنشون گشتم. اگه از اتاق بیرون میرفتم ممکن بود کسی شک کنه، پس باید توی همین اتاق یه بلایی سرشون میآوردم. دور تا دور اتاقو از نظر گذروندم و جای جز صندوقچه مهجبین نظرمو جلب نکرد. کفشامو رفتم سری پشت صندوقچه گذاشتم.
و با خودم گفتم بعید حالاها نگاهی کسی به اون پشت بیفته. و با خودم گفتم بعد سر فرصت توی اولین موقعیتی که واسم پیش اومد میرم و گم و گورشون میکنم. بعد از چند دقیقه مهجبین با یه دست لباس محلی سبز رنگ روبروم ایستاده بود. پشتشو بهم کرده بود و با هیجان میگفت زودتر بپوشم. دونه دونه لباسامو با اون رخته محلی جابجا کردم. خیلی سنگین بود نسبت به لباسای خودم، ولی رنگ شادش و برق پولکاش سر ذوقم آورد. تموم شد. میتونی برگردی. برگشت و با چنان ذوقی نگام کرد که احساس کردم زیباترین دختر روی زمینم. ماشاءالله، 1000 ماشاءالله. عین ماه شب 14 میمونی به خدا. چشمم کف پات. اگه خانداداشم ببینه آب از لب و لوچش آویزون میشه. با لبخند ملایمی شالمو سمتش گرفتم و گفتم میشه اینو واسم ببندی؟ من بلد نیستم. وقتی شالمو بست دستمو گرفت و کشون سمت آینه‌ای که روی دیوار میخ شده بود. چقدر تصویر تو آینه واسم شیرین بود. انگار دیارای اصلی همین بوده و من تازه برگشته بودم به اصل خودم. و اونقدر از دیارایی که میرقصید فاصله گرفته بودم که انگار 1000 سال پیش از این بوده. لبخند رضایت روی لبام نقش بست و ازش تشکر کردم. تا ظهر هم اونجا بودم. وقت نهار توی مهمونخونه همه دور تا دور سفره نشسته بودن. احمد بالای سفره کنار خان نشسته بود. خوب میدونستم واسه خاطر این که نامحرمیم کنارم نمیشینه که یه وقت حرفی پشت سرمون در نیاد. وقتی پامو تو مهمونخونه گذاشتم واسه اولین بار بود که منو توی لباس محلی میدید. چشماش ستاره بارون شده بود. جوری که عشقو توشون میخوندم. مهجبین عینی یه بچه 4 ساله به هم رسیدگی میکرد. انگار خود احمد بود توی لباس زنونه. دقیقاً با همون اخلاق و رفتار ولی سر و زبون دارتر. اما حالا که از دست نگاه‌های سنگین مادر احمد راحت شده بودم و انگاری منو پذیرفته بود، نگاه‌های پرخشم عمه خانم دست از سرم بر نمی‌داشت. تا جایی که از حرفاشون فهمیدم دختر عمه نشون شده ی احمد بود. نگاهی به دختر جوونی که کنار عمه خانم نشسته بود انداختم. یه دختر بوره ریزه میزه با چشمای عسلی. واسه یه لحظه ته دلم لرزید. آخه از من خوشگل‌تر بود. اصلا احمد چجور دلش اومده بود اونو ول کنه و بیا سراغ منی که اون همه دردسر داشتم و اونطور پیشینه‌ای داشتم. با همین فکر و خیالا غذا اون روز گفتم شد و حتی با اصرارای مهجبینم نتونستم چند تا لقمه دیگه بخورم. بعد از اینکه همه غذاشون تموم شد، مردایی که بالای سفره دور خان نشسته بودن و من جز احمد و جمال هیچ کدومو نمیشناختم از اتاق بیرون زدن. نگاهی به دستای مهجبین انداختم که تون بشقاباره رو هم میذاشت و کمک خادم سفره رو جمع میکرد. خواستم کمکش کنم که یهو صدای بیبی نصرت بلند شد. عروس بیا اینجا، تو نمیخواد کار کنی. بند دلم پاره شد. نگاهی به بیبی نصرت که حالا جای خان نشسته بود و عمه خانومم با اخمایی در هم کنارش جا خوش کرده بود انداختم. و عین بچه‌ای که دلش نمیخواد از مادرش جدا بشه به مهجبین نگاه کردم. انگار حال دلمو از تو چشمام خون که زیر لب گفت نه ترس جونم. بیبیم اونقدر هم که نشون میده بد اخلاق نیست. با قدمای لرزون سمتشون رفتم و جایی که با دست اشاره میکرد نشستم. تو دلم اما تون پشت سر هم صلوات میفرستادم تا مبادا خرابکاری کنم. یا چیزی بگم که گذشتم و لو بده. خب عروس بگو ببینم اسم مادرت چیه؟ پدرت خب ناپدری بوده و مسلمه که دل نمیسوزونه. اما مادرت اون چطور دلش اومد دخترشو بدون جهاز و مراسم خواستگاری راهی خونه شوهر کنه؟ دست با چه نگاهی به عمه خانم انداختم که این حرفو زده بود و سعی کردم به خودم مسلط باشم و گفتم اسم مادرم مریمه. راستش آقام 3 سال پیش عمرشو داد به شما. مادرم هم نتونست تنها بار زندگی رو به دوش بکشه و شوهر کرد. راستش از شدت اضطراب دستام شروع کرده بودم به لرزیدن. جوری که حس می کردم صدامم می لرزه. واسه همین مظلوم سرمو انداختم زیر و ادامه دادم. راسته شوهرش اجازه نمیداد بهم جهیزیه بده یا بخواد واسم مراسمی بگیره. کلا رابطه خوبی با من نداشت. منو مزاحم زندگیشون میدونست. واسه همینم شد که بدون مراسم، یعنی حقیقتا احمد خان اونقدر برازنده و نجیب بودن که مادرم به اینجای حرفم که رسیدم دیگه بغض اجازه نداد ادامه بدم. انگار حرف و صدای لرزونم باعث شد تحت تاثیر قرار بگیرن و نگاهشون رنگ ترحم به خودش گرفت. از خودم متنفر بودم. چون به خاطر کارایی که انجام داده بودم مجبور بودم
یه زندگی تازه رو با دروغ شروع کنم. بیبی که انگار از وضعیت به وجود اومده ناراضی بود، ناراحت لب زد. نگفتی چند سالته عروس؟ نگاهی به صورت بد اخلاقش که سعی می‌کرد مهربون به نظر بیاد انداختم و با صدای گرفته و آروم گفتم 17 سالمه. وقتی بینمون سکوت برقرار شد، ترجیح دادم حواسم رو پرت آدمایی کنم که تون وسایل سفره رو توی سینی‌های بزرگ و گرد می‌ذاشتن و از اتاق بیرون می‌بردن. محجبین اما انگار تمام حواسش به ما بود، چون بی خودی هی ظرفا رو این دست اون دست می‌کرد و از اتاقم بیرون نمی‌رفت. وقتی اتاق کاملا خالی شد، نزدیکمون اومد و نفسشو پر صدا بیرون داد. آخیش بالاخره تموم شد. اگه بالا سرشون وای نستم، معلوم نیست که این کارو تموم میکنن. میگم راستی خانم جون، نمیخواد بلقیس خانومو خبر کنید بیاد رخت عروسی بدوزه واسمون؟ آخه چیزی نمونده تا جشن خانداداشم. خجالت زده سرمو پایین انداختم، ولی زیر چشمیم میتونستم نگاه چپ چپ عمه خانومو حس کنم. دختر، تو چرا اینقدر هولی؟ وقت واسه این کارا هست. وا، عمه خانم، وقتی نمونده اصلا. آخر هفته عروسیه. هیچ کدوممونم لباس نو نداریم. آخرین باری که توی این عمارت عروسی به پا شد، میدونید کی بوده؟ حدود 10 سال پیش. به خدا که دلمون پوسید. بیبی کلافه از پرچونگی محجبین میونه حرفش پرید. باشه دختر، میدم خبرش کنن غروب نشده با بند و بساطش اینجاست. حالا هم پاشید برید اتاقتون. منم برم اتاقم چرت بعد از نهارمو بزنم. از خدا خواسته پا شدم و همراه محجبین از اتاق بیرون زدم. 1 ساعتی از نهار گذشته بود و عمارت غرق در سکوت بود و هیچ صدایی از هیچ کجایی به گوش نمی رسید. معلوم بود همه خوابن. توی اون اتاقم جز صدای آروم نفس کشیدنای محجبین که توی خواب عمیقی فرو رفته بود، هیچ صدایی به گوشم نمی خورد. من اما فکر و خیالمونمو نمی داد. سرم روی بالش بود و چشمام بسته، اما نمیتونستم بخوابم و توی سکوت با آینده نامعلومم فکر میکردم که یهو حس کردم یه چیزی خورد به شیشه اتاق. ترسیده دستم رو روی قلبم گذاشتم و آروم سمت پنجره رفتم که با دیدن احمد وسط حیاط عمارت در حالی که یه مش سنگریزه توی دستش بود و به هم اشاره میکرد برم پیشش خندم گرفت. حتی دیدنش از این فاصله هم حالمو خوب میکرد. تو حیاط پرواز کردم. دور و برش رو پایید و دستمو گرفت و کشون پشت دیواری که کمتر توی معرض دید بود. این کارو چیه میکنی دیارا؟ اخماشو تو هم کشیده بود و نگاه میکرد. از این طرز حرف زدنش لب ورچیدم. مگه چی کار کردم؟ تو کسری از ثانیه حالت چهرش عوض شد و با مهربونی گفت دختر، چرا با پوشیدن این لباسا سعی میکنی دل منو بیشتر ببری؟ بابا، من همینجوریشم مخلصتم در بست. مگه نمیدونی چقدر خاطر تو میخوام دختر؟ اینجوری کار دستمون میدی یا؟ آروم مشتی به سینش کوبیدم. خیلی بدی احمد، به خدا ترسیدم. خنده از ته دلی کرد و نگاهش به پاهام افتاد. چرا چیزی پات نکردی دختر؟ نمیگی خاری چیزی میره تو پات؟ اون وقت من باید چی کار کنم؟ از این همه دلواپسیش واسم تو دلم قنداب میشد. اما سرمو زیر انداختم و گفتم آخه کفشای پاشنه بلندم که خوب نبود. ترسیدم کسی ببینه واسه همین قایمشون کردم. مگه یادت رفته؟ لبخند مهربونش جوندارتر شد و گفت نگران نباش دلربای من. بلقیس خانم قراره عصر بیاد. پیغام میفرستم میگم کفشم با خودش بیاره. شوهرش از شهر باره پارچه و لباس میاره. خودش هم خیاط مخصوص عمارته. هرچی خواستی بدون رو در وایسی بردار. یه وقت نکنه چیزی لازمت باشه و خجالت بکشی برداری. در حالی که نم اشک توی چشمام نشسته بود نگاش کردم. احمد، ازت ممنونم. خیلی زیاد ازت ممنونم. احمد بوسه‌ای روی دستم نشوند و راهیم کرد برم اتاق محجبین تا کسی ندیدتمون. تا از توی اتاق با محجبین حرف میزدیم. یعنی اون حرف میزد و من گوش میکردم. تک تک آدمای عمارت رو به هم معرفی کرد. حالا دیگه میدونستم جمال و گلنسا 2 دختر دارن به اسم حوریه و زلیخا. عمه گلبس و دخترش مهریم تو همین عمارت زندگی میکردن، چون شوهرش توی یکی از شهرهای جنوبی کار میکرد. احمد یه برادر کوچیکتر از خودش هم داشت به اسم علی. دیگه سرم داشت از پرحرفیای محجبین درد میگرفت که زینب تقیی به در زد. محجبین خاتون، بیبی نصرت خواستن برید اتاقشون مثل این که بلقیس اومده. با محجبین راهی اتاق بیبی شدیم. همه اونجا جمع بودن و من تونستم دخترای گلنسا رو ببینم. 7-8 سالشون بیشتر نبود. از لحاظ ظاهری با خود گلنسا مو نمی‌زدن. تو اتاق بیبی آروم کنار محجبین نشستم، ولی تمام حواسم
پی مهری بود. اونقدر حرکاتش ظریف و دوست داشتنی به نظر می رسید که باعث شده بود بهش حسادت کنم. بیبی نصرت از توی بغچش که کنارش گذاشته بود با احتیاط یه پارچه سفید پولک دوزی شده بیرون کشید و دست بلقیس خانوم داد. بگیر بلقیس، میخوام لباس عروسمو زودتر از بقیه حاضر کنی. هرچی هم هنر داری رو کن. میدونی که عروسی خانه آینده دهمونه. زیر نگاه‌های خیره بقیه بلقیس خانوم در حالی که هزار ماشاءالله گفتن از دهنش نمیافتاد اندازه هامو گرفت و بعد سراغ بقیه رفت. یه گوشه نشسته بودم و به پارچه هایی که بقیه انتخاب میکردن نگاه میکردم. مهری یه پارچه سبز برداشت و با ذوق سمت بلقیس گرفت. نمیدونم چرا اصلا رفتارش به دخترایی نمیخورد که نامزدیشون به هم خورده باشه. یه لحظه با خودم شک کردم نکنه اشتباه گرفتم و این اون دختر مد نظرشون نبوده. ولی حرفای عمه خانوم به هم ثابت کرد اشتباه نمی کردم. دختر، یه رنگ دیگه انتخاب کن. همیشه سبز میپوشی. بذار که تغییری کنی و تو چشم بیای. خانم جون، من این رنگ خیلی دوست دارم. تو رو خدا نه یار دیگه. گل بس. چی کار به دختر بیچاره داری؟ بذار هرچی دلش میخواد برداره. ماشاءالله مهری مثل پنجه آفتاب میمونه. نیازی نداره تو چشم مردم بکنه خودشو. نگاهی به بیبی نصرت انداختم که با این حرفش میخواست نیونه عمه و مهری رو بگیره. واسه یه لحظه عذاب وجدان اومد سراغم. آخه یه دختر بیگناه به خاطر من سر زبونا میافتاد. ولی حس میکردم علاوه بر احمد مهری هم حسی بهش نداره. اما هرچی که بود باید سر فرصت باهاش حرف میزدم. وگرنه تا عمر داشتم دلچرکین میموندم. بلقیس وقتی کارش تموم شد بغچه‌هاشو زیر بغل زد و در حالی که با همه خداحافظی میکرد از اتاق بیرون رفت. اما انگار موقع رفتن چیزی یادش اومده باشه یهو برگشت سمتمون. ای وای، خدا منو مرگ بده. داشت یادم میرفت. احمد خان سفارش کرده بود اینا رو بدم به نوعروسش. همینجور که داشت حرف میزد تون یکی از بغچه‌هاشو زیر رو کرد تا رسید به بسته تقریبا بزرگ پارچه پیچ شده‌ای. بفرمایید خانم جان. روم سیاه. داشت یادم میرفت. زیر لب تشکری کردم و جلوی چشمای کنجکاو بقیه بسته رو بدون اینکه باز کنم تو بغلم گذاشتم. از نگاهاشون معلوم بود که انتظار داشتم بسته رو باز کنم. ولی دلم میخواست اولین هدیه احمد رو تنهایی باز کنم. تو خلوت خودم. خب دیگه. یالا پاشید برید به کاراتون برسید که وقت نداریم. با این حرف بیبی از خدا خواسته عین فنر از جا پریدم. هی عروس، تو نرو. باهات کار دارم. همه از اتاق بیبی رفتم بیرون. حالا دیگه جز من و خودش هیچ کسی نبود. اضطراب دوباره افتاده بود به جونم. از ترس بسته توی دستم و چنگ زده بودم و به خودم فشارش میدادم. بیا دختر، بیا بشین اینجا که کارت دارم. با دست به تشکچه کنار خودش اشاره میکرد. بی حرف رفتم و کنارش نشستم. بیبی هن و هنکانا سر زانوهاش کمی حرکت کرد و خودشو به صندوق بزرگ کنارش رسون. یه صندوقچه بزرگ قدیمی که حسابی عیونی بود و روش یه قفل بزرگ داشت. بیبی دستشو برد زیر شالش و یه دست کلید که با زنجیر بسته شده بود دور گردنش رو بیرون کشید. از میون اون همه کلیدی که اصلا نمیدونستم مال کجا هستن یه دونش رو با دقت جلوی چشمش گرفت و وقتی از درست بودنش مطمئن شد توی قفل گذاشت و تابش داد. وقتی قفل با صدای ظریفی باز شد لبخند روی لباش نشست. جوری که ناخودآگاه منم لبخند زدم. گردن کشیدم تا ببینم تو صندوقچه‌ای که بیبی اینجوری قفل و زنجیرش کرده چیا هست. ولی جز یه مش بغچه‌های رنگارنگ چیزی ندیدم. وقتی بیبی بغچه مورد نظرش رو پیدا کرد آورد گذاشت رو بروم و خودش هم جلوم نشست. عروس، تو هم مثل محجبینی برام. اینو واسه اون کنار گذاشته بودم ولی قسمت تو شد. منو مادر خودت بدون. میدونم که مادر الان دلش اینجا پی توه. اینو گفت و زیر لب یه چیزایی هم نثار ناپدریم کرد که دقیق نفهمیدم چی گفت. اما سعی کردم بغض مزاحمی که داشت مهمون گلوم میشد و پس بزنم. اما مظلوم سرم و زیر انداختم. بیبی بغچه بزرگ و توی بغلم گذاشت و دوباره تا کمر توی صندوقچش رفت. اما من دیگه اضطراب نداشتم و حسم یه حسی بود شبیه به عذاب وجدان. ای کاش مجبور نبودم بهشون دروغ بگم. ای کاش میتونستم پرده از حقیقت بردارم و از گذشته هم بهشون بگم. بیبی یه صندوقچه کوچیک بیرون آورد و با یکی از همون کلیدا قفلش رو باز کرد. صندوقچه پر از طلا و جواهرات بیبی بود. گردنبند، علنگو، انگشترای قدیمی و قیمتی که تعدادشون خیلی زیاد بود.
بیبی لابلاشون انگار دنبال چیزی میگشت. چند لحظه بعد انگشتری رو از توشون بیرون کشید. اینو مادر شوهر خدا بیامرزم وقتی عروس این عمارت شدم به هم داد. میگفت این انگشتر نسل به نسل دست خانم بزرگای عمارت چرخیده. بگیر دستت کن که تو هم باید در آینده بندازیش دست عروست. اشک توی چشمام جمع شده بود. هیچ وقت تو زندگیم اونقدر خوشبخت نبودم. اصلا هیچ وقت فکر نمی کردم که خوشبختی اینطور در خونه منو بزنه. احمد مثل یه معجزه بود تو زندگی من. تو فکر و خیالاتم غرق بودم که بیبی انگشتر رو توی دستم انداخت. سری خم شدم و بوسه‌ای روی دستش نشوندم. و زیر لب گفتم ازتون ممنونم بیبی. سایتون از سرمون کم نشه. انگار که حرفم به مزاقش خوش اومده باشه، نم اشک نشست تو چشماشو دستی به صورتش کشید. الحق که احمدم شیر پاک خورده است. ببین چه عروسی برامون انتخاب کرده. چند دقیقه این می شد که توی اتاق محجبین تک و تنها نشسته بودم و زور زده بودم به انگشتر توی دستم. یه انگشتر طلای درشت و قدیمی با نگین عقیق. نگاهی به بخچه‌ای که بیبی بهم داده بود انداختم. هنوز بازش نکرده بودم. با ذوق بخچه رو باز کردم. یه دست لباس محلی قرمز رنگ و چند تا روبالشی گلدوزی شده و یه قرآن و 2 تا سجاده. این چیزی بود که بیبی واسه محجبین کنار گذاشته بود و حالا نمیدونستم محجبین اگه اینا رو ببینه عکس العملش چی میتونه باشه. میونه این افکار یه دفعه یادم افتاد که هنوز بسته احمد رو باز نکردم. با ذوق بیشتری توی دستم گرفتمش و با دقت بازش کردم. یه دست لباس محلی پرزرق و برق گلبه‌ای رنگ و یه جفت کفش ساده. سوق زده لباسی که احمد واسم خریده بود و تنم کردم. اونقدر ذوق داشتم که فقط 2 تا بال کم بود واسه پرواز. روبروی آینه اتاق محجبین ایستادم و موهامو 2 طرف صورتم بافتم. اما باید منتظر میموندم تا محجبین خودش بیاد شالمو واسم ببنده. آخه هنوز این کار رو یاد نگرفته بودم. نگاهم با آینه بود که ضربه‌ای به در خورد. با فکر اینکه محجبین پشت در بازش کردم. اما یهو با دیدن مهری پشت در خشکم زد. میشه بیام تو؟ بی حرف سری تکون دادم و پشت سرش در رو بستم. یه جوری مهربون نگام میکرد. انگار نه انگار من اومده بودم و باعث شده بودم از نشون کردش دور بمونه. چقدر این رنگی بهت میاد؟ هدیه احمده؟ نمیدونم چرا یهو با شنیدن اسم احمد از زبونش عصبی شدم و ابرو در هم گره کردم و با حرص گفتم بله، احمد واسم خریده. از ذهنم خندش گرفت و فاصله بینمونو پر کرد. بده من واسط ببندم. شالمو از دستم گرفت و همونجور که مشغول پیچوندنش بود گفت دیارا، تو نمیدونی چه لطف بزرگی در حق ما کردی. لطفی که تا آخر عمر مدیونت هستیم. با تعجب نگاش کردم. منظورش از این حرفا چی بود؟ ما یعنی کی؟ خودش و احمد؟ چرا حس می‌کردم با این حرفا میخواد منو عصبی کنه؟ زیر لب گفتم منظورت چیه؟ همونطور که شال روی سرم درست میکرد گفت ببین دیارا، این جماعت به خواسته خودشونو بدون توجه به دل ما از بچگی ما رو نشونه هم کرده بودن. اما تو با پیدا شدن تو زندگی احمد منو نجات دادی. آخه من خیلی وقت دلم جای دیگه است. آخ که با این حرفش انگار یکی سطل آب یخ خالی کرد رو آتیش حسادتی که تو دلم روشن شده بود. اون روز مهری انگار از قبل میدونست که محجبین توی اتاق نیست و اومده بود تا حرف دلش رو به من بزنه. بعد از رفتنش اما انگار یه بار سنگین از روی دوشم برداشته شده بود. عین دیوونه ها دور خودم میچرخیدم و میرقصیدم. اونقدر ذوق زده شده بودم که حتی نپرسیدم دلش به یکی گیره. البته که اصلا مهم نبود واسم. همین که دلش پیش احمد من نبود واسه من کافی بود. و اینطور شد که از اون روز رابطم با مهری صمیمیتر شد و دیگه به چشم یه رقیب عشقی نگاش نمی‌کردم و بیشتر وقتمو با مهری و محجبین می‌گذروندم. احمدم مشغول تدارکات عروسی بود و بالا سر خدمه تا کاری رو از قلم نندازن و یه وقت از زیر کار در نرن. به گفته یه دخترها رسم بود که 7 شبانه روز توی ده جشن برگزار بشه. آخه عروسی کم کسی نبود. عروسی پسر خان. کسی که قرار بود بعد از خان جانشینش بشه. هرچی به تاریخ شروع جشن عروسی نزدیکتر می شدیم، هیاهو و برو بیا توی عمارت بیشتر و بیشتر می شد. و همینم منو سر ذوق آورده بود. و چنان با این شرایط و این لباسای جدید و همینطور با اکثر اهل عمارت اخت شده بودم که انگار نه انگار من متعلق به گذشته‌ای بودم که از دید همه پنهونش کرده بودیم.
اما یه چیزی که اون روزا عجیب قند تو دلم آب میکرد شور و اشتیاق احمد واسه دیدنم بود. هر روز ظهر وقتی همه چرت بعد از ناهارشون رو میزدن، احمد با سنگریزه‌ای که به شیشه پنجره میزد منو به یه قرار عاشقونه دعوت میکرد و من هر روز بیشتر از روز قبل عاشقش میشدم و دل و دینمو بهش میباختم. 2 روز مونده بود به جشن حنابندون و دیگه من سر از پا نمیشناختم. بلقیس خانومم لباسمو آماده کرده بود و دست بیبی سپرده بود. آخه بیبی دلش میخواست لباسمو خودش تنم کنه. دیگه تمام آدمای عمارت با حضورم کنار اومده بودن. جز عمه گلبستی که انگار به خونم تشنه بود. البته یه نفر دیگه هم بود که تا حد ممکن ازم فاصله میگرفت و من هر چقدر سعی میکردم باهاش صمیمی رفتار کنم اون انگار سرتر میشد. و اون نفر کسی نبود جز گلنسا زن جمال. از حرفای مهجبین فهمیدم گلنسا دخترموشونه و از بچگی نشون کرده هم بودن. اون روز بیبی نصرت زینب و فرستاد سراغم تا برم لباسمو تن بزنم. در حالی که سر از پا نمیشناختم وقتی پشت در اتاقش وایسادم تا اجازه بگیرم واسه داخل شدن، یهو صدای پچ‌پچی اومد که توجهمو جلب کرد. اما بیبی رجب میگه خیلی شبیهشه. به خود راست میگم. صدای گلنسا بود که میشنیدم. صدای عصبی بیبی اما در حالی که سعی میکرد خودشو کنترل کنه یهو توی گوشم زنگ خورد. به اون رجب از خدا بی خبر بگو با این حرفاش هم سر خودشو به باد میده هم زندگی تو رو. اگه یه بار دیگه همچین اراجیفی بشنوم میدم ببندنش به دم اسب و دور دهتابش بدن. حساب تو هم میسپرم دست شوهرت. اما بیبی اما نداره. یالا برو پی کارت ببینم. هول و دست باشه قبل از اینکه گلنسا بخواد بیاد بیرون و منو پشت در ببینه ضربه‌ای به در زدم و وارد شدم. اما وقتی گلنسا رو با اون لب و لوچه آویزون دیدم که از بیبی رو برگردوند و از اتاق بیرون رفت، نگاهم خیرمون به جای خالیش. بیا دختر بگیر تنت کن ببینم اندازش خوبه. با حوصله لباس عروسمو تنم کرد. اما نگاه کلافه بیبی خبر از ذهن مشغولش میداد. حس می‌کردم جسمش توی این اتاقه، اما فکرش نه. فکرش جای دیگه بود. جوری که کلافگیش باعث شد دلشوره بگیرم. وقتی لباسمو تنم کرد رو کردم بهش و گفتم چطور شدم خانم جون؟ نگاهی سرسری به هم انداخت. خوبه دیگه. قد و قوارش هم که اندازته. درش بیار تا کثیف نشده. انشاءالله فردا باید اون لباس قرمزی که بهت دادم و بپوشی. صبح هم آماده باش که همه با هم میریم همون. با ذوقی کور شده برگشتم توی اتاق مهجبین. دلم گواه بد میداد.